سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور و خوب و صحت و سلامت باشین. ویدیو امروز در مورد فرمایش یکی از دوستای ما است که آهنگ مادر از استاد احمد ولی عزیز فرمایش داده بودن. دوستای عزیز، همونطوری که شما میفهمین من هارمونی نواز نیستم، ولی شما سر ما اعتبار میکنین و بالای ما حساب میکنین. ما به افتخار میخوایم که در خدمت شما باشم و امیدوار هستم که چیزی که ما بر شما آماده میکنم بتونه که قناعت شما را حاصل کرده باشه. میریم دوستای عزیز، یک جای شروع میکنیم با آموزش آهنگ بسیار زیبا. دوستای عزیز، آهنگ مادر از استاد احمد ولی عزیز که به نظر من یکی از بزرگترین استادای غزل سرای افغانستان است، در راگ بهروی جور شده و به اجازه خود استاد بسیار محترم ما شروع میکنیم به آموزش امی آهنگ بسیار زیبا. و اگر استاد کدام مقصدهای ما را شنید، امیدوار هستم که ما را بخشیده باشه به خاطر کمی و کاسی هایی که ما در این آهنگ شاید که از خود نشان بدیم. دوستای عزیز، همونطور که ما همیشه از کرچ سی شروع کردیم، خب حالا این آهنگ هم از کرچ سی شروع میکنیم و سی ماینر سکیل است. خود امی راگ بهروی یک نوعی از ماینر سکیل است. ما یک بار دیگه راگ بهروی را برای کیبورد نشان میدم. ببخشین دوستای عزیز که هنوز هم ریزش ما خوب نشده و دماغ ما بند است. صدای ما شاید بسیار برتان دلخراش باشه. امیدوار هستیم که ما را به بزرگواری خودتان ببخشین. دوستای عزیز، البته دوستای ما فرمایش آهنگ میدن و میخواین که اینا بالای آهنگ کار کنن و از این قسمت شروع کنن. البته ما یک ضرب المثلی که در بین افغانا رواج است، میگن که تا که برای کسی مایی بیتی باید مایی گرفتن برش یاد بیتی. دوستای عزیز، ای که آهنگ شما ای رقمی یاد میگیرین، شما به حساب همیشه وابسته بیمانین برای کسی دیگه که بر شما آهنگ باید یاد بده و این بسیار مشکل کلان است. دوستای عزیز، شما کوشش کنین که احساس و بیسیک موسیقی را بفهمین که با شما خودتان بتونین هر آهنگ بنوازین. و همین ویدیوهایی که در کانال ما است، از ما یا از دوستای دیگه، هر کسی که شما میشناسین، شما مجبور نیستین که به کانال ما تنها بیاین اینجا یاد بگیرین. پیش هر کسی که میرین شما کوشش کنین که اساس موسیقی را بفهمین. این رقمی برای شما خود شما بسیار مشکل است که با شما همیشه یعنی برای یکی دیگه وابسته بانین و مشکلتان باید کسی دیگه حل بکنه. ولی ما آلی را می نوازیم. اما ما اگر از ما پرسان کنین، ما میخوایم بر شما بگوییم که در پالوی ازی که آهنگ یاد میگیرین، این رقمی به خاطر ازی که خدا واقعا کمک کرده باشین اساس بیسیک موسیقی را بفهمین. این در این صورت شما میتونین کاملا دیگه آزاد شوین و خودتون با پای خودتون استاد شوین. من دوستای عزیز اولی را کم می نوازم، باز بعد امرای یک کلک می نوازم، چون بعضی از دوستای ما تقاضا کردن که امرای یک کلک بنواز که ما بفهمیم و ببینیم نوت ها را درست ببینیم. گرچه که من میشه بسیار آهسته نواختیم، اما با وجود از اون میخوان دوستای ما که امرای یک کلک نواخته شود. گرچه کار آسان نیست، اما ما کوشش میکنیم ببینیم که چی کاری کرده میتونم. آهنگ از گه شروع میشه، از این نوت
همراه یکلکه ما قربان سراپای تو میشم مادر من فدای قلب زیبای تو میشم مادر دوستای عزیز فقط این قدر نوت استفاده شد. البته نیام اینجا از لاور اکتیف استفاده شده و ما ایده در ریتم
دادره هیراتی. البته ما چندین بار در ویدیوها اپلیکیشنی که من استفاده میکنم، موبیل اپلیکیشنی که استفاده میکنم از یک افغان ما که خداوند بسیار زیاد کمکش کنه که کمک برای ما و شما کرده و یک موبیل اپلیکیشن جور کرده که ما به این تمرینای خود بسیار با خوبی میتونیم ازش استفاده کنیم. ما ایره در سایتش در دسکریپشن باکس میمونم، شما ایره سایل کنین ببینین پیدا کنین و ما دادره هیراتی را برای زی آهنگ استفاده کردیم. خب دوستای عزیز، ما دمی اپلیکیشن هست موبیل موزیک سمپلر و ما میریم اینجا در تمپوره سر انتخاب میکنیم و در دادره میریم و دادره هیراتی استفاده میکنیم. البته صاف میکنیم 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. ما قربان سراپای تو میشم مادر من، فدای قلب زیبای تو میشم مادر من. ما قربان سراپای تو میشم مادر من، فدای قلب زیبای تو میشم مادر من. اگه یک روز به من پیغام نداری، دو شب آرام نداری. اگه یک روز من پیغام نداری، دو شب آرام نداری. سبب فکرم سودای تو میشم مادر من، فدای چشم زیبای تو میشم مادر من. ما قربان سراپای تو میشم مادر من، فدای قلب زیبای تو میشم مادر دوستای عزیز، ای بود موضوع ویدیوی امروز ما. امیدوار هستم که ما تانسته باشم به صورت دقیق و درستش امی آهنگ تشریح کرده باشم و نوتیشن و موسیقی ناش امیش واضح آمده باشه و ما ایرا واضح تشریح کرده باشم. و شما اگر سوالی داشتین در کامنتات من برای ما در جریان بنین که تا من بفهمم که مثلا شما چطور میتونین به کدام رقم به کدام روش من میتونم که به شکل درسترش و بهترش ویدیوها رو تهیه کنم تا که زیادتر بتونم در خدمت شما دوستای عزیز قرار بگیرم. تا هفته دیگه شما دوستای بسیار نازنینه به خدا میسپارم. شاد و موفق باشین. بای بای.